سلام بچه. جلوی دوربین اومدن یه ذره سخته برای هر کسی، برای بار اول برای هر کسی سخته، ولی خب منم آنلاین شاپ کوچیک خودم رو شروع کردم با یه میز خیلی کوچیک و این مانکنی که پشت سر من میبینید با چند تا طرح مختلف که براتون آوردم. شاید مثل بقیه نتونم صحبت کنم جلوی دوربین و اینکه کارمو به خوبی معرفی کنم، ولی کارهایی که میارم خیلی کارهای شیک و جذابیه. یه ست اسفنجیه مخمل که از نزدیک ببینید. حالا شاید دوربین من به اون وضوحی که باید باشه نشون نمیده کار منو که کار خوب و با کیفیتیه. شما تضمینی میتونید از این کارا استفاده کنید و با چند بار شستن و یا حتی استفاده کردن متوجه میشید که کیفیت کار نسبت به اون مبلغی که پرداخت میکنید خیلی کیفیت